دیروز 8 اوگوست دادگاه شهر دوشنبه به محاکمه پرونده 4 میلیسته تاجیک فرهاد نورخانوف، عوض سبزایف، اکرام الدین اهل‌دین و امید وهابوف را آغاز کرد که به شکنجه بازداشت شده ها متهمند. به ضد این کارمندان سابق ریاست امور داخلی شهر دوشنبه 17 نفر شکایت کردند، ولی وکیلان ماموران میلیسه همه گونه شکنجه بازداشت شده ها را رد می کنند. طور رادیوی آزادی خبر می دهد نرگس عبدالرحمنووا، وکیل مدافع حمزه صالحوف، جبردیده اساسی در پرونده گفته است ماموران میلیسه به گرفتن پاره و سوء استفاده از منصب نیز متهم هستند. بنا به گفته جبردیده کارمندان میلیسه او را به نیروی برق مانده اند تا گناه را به گردن گیرد. او را با نگاه داشتن مواد مخدر متهم می کردند، چیزی که به گفته حمزه صالحوف حقیقت نداشت و ساخته بود. چونون تو زده سوید زد، من حس کردم سوید زد، من مثلا خیلی زده استای من در بالا مدام ببرونم دیگه زده استای و غصب کردستم با کی گفتم و غصب کردن گرفتم، گفت دهانش اسکوچ کنیم، بعد گفتن دهان اسکوچ کردن. باید گفت از شکنجه در اداره های انتظامی و اصلاحی تاجیکستان بارها سازمان های بین المللی دفاع حقوق بشر اظهار نگرانی کرده اند. مسئولین مقامات موجودیت شکنجه را رد می کنند، اما می گویند شکنجه‌ای که برای گرفتن معلومات استفاده می شود رواست، چون بدون شکنجه یگان عیبدار شونده معلومات نمی دهد. ظریف علیزاده سابق امبودسمن تاجیک در یک نشست خبری در این باره گفته بود که نه حملات و کوب عیبدار شونده ها شکنجه است. ما یک چیز قید کردنی هستم، نه همه علت و کوب و مناسبت ما میگیم بیرحمانه شکنجه است. تنها همونش است که اگر مقصد گرفتن نشان داد باشد، مقصد گرفتن یگان چیزی معلومات باشد، یا نسبت خود شخصی که وی بازداشته یا نسبت نزدیکان وی. مقصد این چیزی، اما فقط لط و کوب باشد این شکنجه نمی شود. کارشناسان میگویند روا دیدن شکنجه برای گرفتن معلومات و یا اعتراف جنایت از جانب عیبدار شونده غیر قانونی و ظلم است. به هیچ وجه مسئولین حق شکنجه کردن عیبدار شونده را ندارند. بنا به قانون‌های تاجیکستان جزا به متهم را سود معین می‌کند. تا قرار سود کسی را گناهکار دانسته جزا دادن و یا شکنجه کردن جنایت است و افراد متهم به شکنجه را طبق قانون جزای سنگین انتظار است.